آها، بذار مرور کنیم. بذار آی پی سک آی کی وی 2 چیزو بهتون بگم. ویندوز مثلا به روتر نگاه کنی. برای خیلی ها رو دیدم اینو نمیخوام، اینم نمیخوام، اینو نمیخوام، اینم. خیلی ها رو دیدم مثلا میگن آقا نرم افزار اندروید ما، نمیدونم سیستم عامل اندرویدمون آپدیت شده دیگه، اون L2TP و PPTP و این داستانا رو نداره، یعنی IP3 که مثلا فلان داره. اینو با میکروتیک چجوری میتونیم بزنیم؟ میکروتیک دانشنامه داره به اسم wiki.mikrotik.com. تو این دانشنامه اگه من یه ذره وقت کنم برم بخونم که ببینم میکروتیک IP3 کش چجوری کار میکنه، کل مشکلات من برطرف میشه. اینجا میام پایین میام پایین میام پایین، اینجا نوشته که ویندوز چجوری کار میکنه، مک او اس چجوری کار میکنه، آی او اس چجوری کار میکنه، اندروید. ولی بعدیش اینه که از این 17.02 تا 17.3 رو من بخوام کار کنم مثلا یه 2-3 روزی باید وقت بذارم آیا بشود یا آیا نشود، اصلا از این چیزی سر در میارم یا نه. برای چی اومدم تو این صفحه؟ تو این صفحه برای این اومدم که اگه میخواید روی اندروید با میکروتیک IKV2 بزنی باید این نرم افزار استفاده کنی. نرم افزار استرانگ سوان، از این باید استفاده کنی. از تو ستینگت میری میزنی کانکت میشی کانکت نمیشی رو برو از اندروید بپرس. با میکروتیک میخوای کانکت بشی، این نرم افزار میکروتیک پیشنهاد میده. الان بسته است به بیرون. چرا؟ چون اصلا آی پی سه همون اول بستن، ولی از داخل به داخل بازه. اگه میخوای آی او اس بزنی، آی او اس رو اینجا بهت گفته، آی او اس رو بهت گفته. اگه میخوای چیز بزنی، مک بزنی، مک رو بهت گفته. اگه میخوای ویندوز بزنی، ویندوز رو بهت گفته. همه اینا رو گفته، فقط من باید یه همت میکردم. اینم الان نگفته، سالیان سال گفته اینو، که اگه من IKV2 بخوام بزنم چیه. ولی خیلی سخته. چرا؟ چون تک تک اینا مهمه. وقتی که من دارم پروفایل میسازم، وقتی که من دارم بحث اینکریپشن و هشینگ و نمیدونم هلمن و این داستانا رو تو آی پی سک میسازم، دونه دونه اینها مثلا برای آی او اس فاز یکش پروفایلش چجوریه، فاز دوش چجوریه، چی باید باشه برای من مهمه. در آوردن این سناریو که مثلا برای اندروید چیا رو باید بذارم، برای ویندوز چیا رو باید بزنم، یه ذره مشکل داره. داستانش سر اینه. من الان ویندوز رو براتون کار میکنم به واسطه سرتیفیکیت، یعنی IKV2 میزنیم، رمزنگاریشم از یعنی بحث آتنتیکیشنشم بر اساس سرتیفیکیت باشه. چجوری رو ویندوز اضافه کنم سرتیفیکیت میکروتیکو، چجوری کانکت کنم، چجوری ارتباطم شکل بگیره. روی اندرویدم چون وقت نمی کنیم، تنظیماتش رو الان بهتون نشون میدم. یه عکس بگیرید، عین همین راهی که ما داریم میریم برای ویندوز شما برای اندرویدت پیش بره، برای آی او است پیش بره، هیچ فرقی نمیکنه. تنظیماتش فرق میکنه. الان بهت نشون میدم همش متوجه میشه. کجا من اینو دارم که بهتونم نمیدم، فقط میذارم الان عکس بگیرید. واه، چرا نمیبینم MTCS. خب اینو عکس بگیرید. اینو نگم کانتینر رو بگم.
کانتینر رو من فقط کانتینر نصب کردنش رو میگم و با داخل کانتینر چیا چه کاری میکنم من کاری ندارم، اونو بهتون میگم. اینو عکس بگیرید اول. عکس گرفتی؟ اینم عکس بگیری. اینم عکس گرفتی. اینو داشته باشی. این دوتا اینو میذارم کنار. اینو نیاز دارم. این نیاز دارم. میام اینجا، میام یه روتر باز میکنم. روتر فیزیکی هم باز میکنم. این روتر مجازی رو کاری ندارم. ما الان دیگه اینا اصلا نمیخوایم دیگه. بذار اینا رو ببندیم. بیایم اینجا سیستم شاتداون. سیستم شاتداون. این یه دونه رو هم نگه میداریم برای کانتینره. یک رو نگه میداریم که روش کانتینر نصب. خب این داریم اینجا. کپی نمیخواد. نگاه کنید. صبر کن، رو رکورد افتاده. عجل نکنم، واسه انجام دادم خیلی خنده داره. همین دونه دونه اینجا رو میبینیم پیش میریم. مثلا کاری نداره. خب بیایم من یه روتر باز کنم. اینو نمیخوام. یه روتر. این روتر من. این یه روتر. سیستم سرتیفیکیت دارم؟ ندارم. فایل دارم؟ عجب فایل دارم. یه روتر 951. یه روتر 951 ورژن 6 هم هست. یعنی میخوام یه فرقی نمیکنه چه 6 باشه چه 7 باشه، براتون کار میکنه. میسازیم سرتیفیکیت دیگه، خودمون میسازیم. اصلا چرا نمیدونم چیز صبر ندارید. و من میخوام الان اینو راه اندازی کنم، بعد با موبایل با لپتاپم به این وصل بشم. این تنظیماتی که جلوی چش منه، نمیخوام کپی پیست کنم. راحت ترین کارش اینه که کپی پیست کنم. خیلی اینجوری آموزش میدن، من دیدم. آقا اینا رو کپی میکنی میندازی تو ترمینال، اومد بالا وصل میشی. من نمیخوام این کارو کنم. میخوام بهتون بگم چی کار دارم میکنم که تو رکورد بیفته. کپی پیستی که کپی پیست میکنم خودش اینجا داره دیگه. میگم آقا این دستورات کپی پیست میکنی. خواهش میام توی آی پی سک. میام توی آی پی سک. اول از همه نگاه کنید من به چی نیاز دارم. اول از همه من نیاز دارم که زمان دستگاه هم زمان درستی باشه. یعنی تاریخ دستگاه هم، چون سرتیفیکیت که میخوام بدم به ویندوز، این یادتون باشه هر وقت دارید سرتیفیکیت میسازید، سرتیفیکیت که به ویندوز میدید، اون زمان روترتون باید زمان دقیقی باشه. الان زمان من دقیق. اگه زمان دقیق نبود، بیاید توی سیستم مثلا NTP کلاینت، NTP کلاینتتون رو فعال کنید، یه دونه IP بدید، NTP کلاینتتون اینیبل بشه. درسته؟ الان اینیبل کردم، IP هم گرفته، اوکیه. بعد بیاید توی سیستم کلاک، تایم زونتون رو بذارید تهران. این زمانتون زمان دقیقی میشه. بعد میایم توی سیستم سرتیفیکیت میساختیم. چجوری میساختیم؟ گفتیم یه CA میسازیم. به چه آدرس IP؟ الان روتر من این آدرس IP رو میبینه. نکن الان لپتاپ من از طریق لپتاپم میخوام به این روترم IKV2 بزنم. چه آدرس IP روتر منو میبینه؟ 198.168.111. فرض کنید این IP پابلیک منه، هیچ فرقی نمیکنه.
یعنی من الان اینجا آی پی کانفیگ بگیرم، لپتاپ من با چه رنجی با اون در ارتباطه؟ با 111. پس من الان 111 داخل این سناریو نقش چی رو برای من داره؟ نقش آی پی پابلیک منو داره. میگم این آی پی رو میخوام برای سرتیفیکیت بسازی. گفتیم برای CHR رو میسازیم، CRL ساین، کی سرچ ساین، اپلای میکردم. بذار بزرگ کنم ببینیم. بعد می اومدم ساینش میکردم به همون آدرس آی پی. در نهایت تراستش هم میکردم. اوکی، این CA ساخته شد. بعد می اومدم چیکار میکردم؟ خروجی میگرفتم، سرور میساختم. سرورم آدرس آی پیش همونه. برای سرور یه اپلای TLS کلاینت رو برمی داشتم، مجدد اپلای، ساینش میکردم با همون CA که از قبل ساختم. خب ساین شد. میام اینجا تراستش هم میکنم. اوکی. یه کلاینت هم میسازم. کلاینت و ویندوز نیاز داره. اسمشو میذارم کلاینت. میام اینجا TLS کلاینت رو میزنم، ساینش میکنم با همون CA. ساخت. میام اینجا تراستش هم میکنم. خب این الان ساخته شد. این الان ساخته شد. چی کار میکنم؟ از CA یه اکسپورت میگیرم. از CA یه اکسپورت میگیرم. اینجا نداشته باشم فایل. اینا رو بذار پاک کنیم. خب از CA یه اکسپورت میگیرم. اکسپورت اومد روی سیستم، توی فایل. از کلاینتم یه اکسپورت میگیرم با پسوند P12 که پسورد رو خودش باشه. با کد 1 تا 8 اکسپورت میگیرم. کلاینتم انداخت. این دوتا رو کپی میکنم، میارم رو سیستم. دارم IKV2 رو اندازی میکنم که از طریق ویندوز به روترم متصل بشم. میام اینو نصب میکنم. CA رو راست کلیک میکنم، اینستال سرتیفیکیت رو میزنم. رو کجا؟ رو ماشینم، رو کامپیوترم. نکست میکنم. میگه رو کدوم کجای سیستم میخوای بریزی؟ میگم رو اون تراس روتا سرتیفیکیت ها میخوام. نکست، فینیش. دبل کلیک کنم. اینجا اگه زده باشه یعنی اعتبارش هم داره به من نشون میده که چقدر اعتبار داره. چی اعتبار داره؟ این آدرس آی پیه. یعنی ویندوز من الان به این آدرس آی پی تراسته، اعتبارش رو تایید میکنه. حالا میام کلاینت راست کلیک میکنم، اینستال میکنم کلاینت رو روی ماشینم. نکست میکنم. این تیکو میزنم. میگه کد رو بگو. کدم چند بود؟ 1 تا 8 بود. نکست. کجا بریزم؟ یه فولدرم به اسم پرسونال. تو پرسونال بریز. نکست، فینیش. پس من این دوتا رو نصب کردم. الان لپتاپ من به آی پی 111 یک تراست اوکیه، یعنی مشکلی باهاش نداره. حالا باید برم چیکار کنم؟ IKV2 رو توی روترم تنظیم کنم. چجوری تنظیم میکنیم؟ این مشخصات تنظیم. میگه کجا برو؟ میگه برو توی IP IPsec. قبل از اینکه تو IPsec بری نیاز داری تو قسمت IP پول یه پول برای IKV2 بسازی. مثلا من میذارم IKV2 مثلا پول چه آدرسی؟ 192 168 44 2 تا 192 168 44 100. این هم اینجا کپیش کنم که میخوام بنویسم راحت تر باشه. اوکی، اینو ساختم. رنج ها این چه رنجی؟ هر کاربری که بخواد IKV2 به من وصل بشه از این یه دونه آی پی بگیر بده. اوکی. خب بعد میگه بیا برو تو IPsec. قدم اول برو تو قسمت مود کانفیگ اد کن. یه اسم بده. اسمشو من میذارم IKV2 با این اسمی که داره برای کانفیگشه.
میگه بیا چیکار کن، بیا آدرس پول رو همون آدرس IKV2 که ساختی بده. اون سابنتینگ آدرس دیرم بذار /32، یعنی به هر کی یه تک IP قرار بده، اختصاص بده. اوکی ناکن. اینجا هم همین نوشته، میگه برو تو آدرس، برو اون پوله رو انتخاب کن، آدرس پوله، اون VPN پوله رو انتخاب کن. حالا برای ما اسمش IKV2 پوله. لنسش هم بذار 32، یه اسمم براش در نظر بگیر. اوکی. خط اول اینو میگه. خط دوم میگه برو تو گروپ، برو تو پالیسی گروپ، اد کن، یه گروپ بساز، یه اسم بهش بده. میگم بیا IKV2 گروپ، اینم ساختم. بیا خط سوم، برو تو پروفایل، اد کن. میخواد متدهای هلمن و اتنتیکیشن و اینهاشه، همونایی که گفتم خیلی درگیر اینا میشیم که اتنتیکیشنش چی باشه، هشینگش چی باشه، ایناست مهم. این موارده. میگه اینکریپشن الگوریتمشو بذار AES 256 میذارم. جای دیگه هم تیک داره ها، برای من فرق نمیکنه، میتونید بردارید میتونید بذارید. کجا بود؟ اینجا بود. الگوریتم اینکریپشنشو بذار AES 256. هشینگ الگوریتمشو بذار شاه 256. یه نیمم بهش بده. پس چیکار کردم؟ اینجا الگوریتم هشینگشو گذاشتم، شاوان رو برداشتم گذاشتم SHA 256. اینجا هم گذاشتم AES 256 طبق این دستوری که اینجا دارم. اوکی ساختم. بیا تو پیر، همسایت کیان، بیا تو پیر اد کن، یه اسم بده، میذارم IKV تو پیر. درست؟ میگه چه آدرس هایی که قراره به تو متصل بشن. میگم من نمیدونم که، شاید هر آدرس IP به من درخواست بده به من متصل بشه. میگم خب اشکال نداره. میگه بیا اکسچنج مود رو بذار IKV تو، این تیک پسیوم بزن، پروفایلم اون پروفایلی که ساختی رو انتخاب کن. پس اینا رو دست نخورده بذار، پروفایل هم پروفایلی که ساختی، متد IKV2 پسیوم بزن. اوکی. اینجا هم دقیقا همین رو نوشته. میگه پسیو رو یس کن، پروفایل رو انتخاب کن، یه نام بهش بده، مودم بذار IKV2. حالا بیا کجا؟ بیا تو پروپوزال، بیا تو پروپوزال اد کن. تو پروپوزال هم یه اسم بده، میگم IKV2 پروپوزال. میگه خب الگوریتم اینکریپشنشو بذار AES 256. AES 256 رو داره. میگه PFS گروپش هم بذار نان، PFS گروپ هم بذار نان. اینا رو از کجا دروردیم؟ از اینجا دروردیم. یعنی من نشستم اینا رو نگاه کردم دروردم. اینجا نوشته ها میتونید در بیارید، یه ذره دنگ و فنگ داره که حالا من شسته رفته دارم بهتون میگم. اینا دقیقا همین گزینه‌هایی که اینجا گفته. پس چیکار کنیم؟ اینکریپشن الگوریتمشو بذاریم AES 256، یه نام انتخاب کنیم، بحث PFSش هم بذاریم نان. اوکی. این بیشترین حساس ترین تنظیمش تو همین آیدنتیتیه. میگه بیا تو آیدنتیتی اد کن. برای کدوم پروفایل؟ همین پروفایلی که من میخوام بسازم، همین پیری که من ساختم. میگه پیرت کی؟ همین پیری IKV2. متد الگوریتم چیه؟ ما میخوایم به واسطه سرتیفیکیت باشه. پس متد رو میذارم دیجیتال سیگنیچر. سرتیفیکیت چیه؟ CA میشه سرور، کلاینتت کلاینت داره. ناکن. پس پیر رو انتخاب میکنم، دیجیتال سیگنیچر رو انتخاب میکنم، سرتیفیکیت رو میذارم سرور، کلاینت رو میذارم به عنوان ریموت سرتیفیکیتم، پروفایلم رو انتخاب میکنم، میام اینجا اینا رو دونه دونه چک میکنیم. اینو میذارم سرتیفیکیت، اینو میذارم پورت استریکس، اینم میذارم همون IKV2 که ساختم. اینا رو هم با هم مجدد چک کنیم. اینجا نوشتیم اتنتیکیشن متد دیجیتال سیگنیچر باشه که گذاشتم. سرتیفیکیت رو بذار سرور، گروپ پالیسی رو بذار پورت استریک گذاشتم اینجا.
بعد مچ بای سرتیفیکیت بذار، این مچ بایت هم بذار سرتیفیکیت که گذاشتیم. مود کانفیگ تو، مود کانفیگ رو بذار IKv2 کانفیگ که گذاشتیم، مود کانفیگ اون IKv2 کانفیگ. پیرت هم همون پیر رو انتخاب کن که برای IKv2 بود. پالیسی تمپلیت گروپ تو بذار همون گروهی که ساختی که گذاشتیم. ریموت سرتیفیکیت رو بذار کلاینت که گذاشتیم. ریموت آیدیت هم ایگنور کن، ریموت آیدیت هم ایگنور کن. اوکیه؟ اوکی، اینو ساختیم، اینم میسازیم اینجا. بعد میایم کجا؟ بعد میایم توی پالیسی اد میکنیم، تو پالیسی اد میکنیم. چی اد میکنیم؟ میگیم که آقا ما میخوایم تمپلیت داشته باشیم. نکنید اینجا تمپلیت رو یس میکنیم. یه دونه گروه داریم به عنوان گروه پالیسی IKv2. میایم تو اکشن یه پروپوزال داریم، پروپوزال IKv2. نکن یه گروه انتخاب کردیم، یه پروپوزال انتخاب کردیم، یه دونه هم تمپلیت رو گذاشتیم یس. اوکی، اینو ما ساختیم. الان من از لپتاپم باید یه دونه VPN IKv2 بزنم به 111.1. برم بزنم ببینم میشه یا نمیشه. خب میام اینجا، میام تو تنظیمات شبکه، میام تو VPN اد میکنم، اسمشو میذارم ورکشاپ IKv2. آدرس چیه؟ 192.168.111.1. حالتش چیه؟ IKv2. متد رمز اتنتیکیشنش چیه؟ سرتیفیکیت. یوزر پس ندارم، سرتیفیکیت اضافه کردم. سیو میکنم. نکته، بعد از اینکه سیو کردی وارد تنظیمات خود VPN میشی. تو قسمت سکیوریتی حالت رو میذارید یوز ماشین سرتیفیکیت. اوکی میکنیم. حالا میریم کانکت رو بزنیم ببینیم کانکت میشه یا نه. میایم اینجا تو قسمت ورک گروپ ورکشاپ IKv2 کانکت رو میزنم. اتنتیکیشن هم ارور گرفت، یه جایی یه تنظیماتش رو درست نزدیم، باید یه مجدد چک کنیم. یه جایی حتما از قلم افتاده اون جایی که داشتیم تست میکردیم. یه چکش کنیم توی پروفایل SHA 256. اینا هم 256. خب توی پیر چیز خاصی نداشتیم. توی آیدنتیتی سرور کلاینت IKv2 گروه ایگنور سرتیفیکیت پورت استریک. خب ارور چی گرفت؟ ارور سرتیفیکیت گرفت یا ارور چیز گرفت؟ شاید سرتیفیکیت اونو قبول نکرد. اتنتیکیشن کریدنشیال، نه اتنتیکیشن، متد اتنتیکیشن اونو ارور گرفته. خب بذار مجدد چک کنیم. اگه پروپوزال اتنتیکیشن رو بزنیم این، ببینیم الان وصل میشه. نه شاوان 250. این رو بذار بردارم، شاید از این باشه. فقط 256 بمونه. AS 256 کار میکنه. این همین تنظیمات اگه درست بزنیم کار میکنه، چون دارم ازش استفاده میکنم.
دارم الان اصلا تو خود سیستمم. خب الان بزنیم ببینیم. نه این چیه؟ مثلا که IKV تو ترکیه دارم ولی ترکیه بسته است، میبینی کانکت نمیشه. با مثلا اینترنت فرانسه اگه وصلشم بزنم این وصل میشه، ناکن نمیتونه جواب بگیره. ولی متد و الگوریتمش اینه. بذار چیزو بگم، یه VPN بزنم بندازم که شما تست کن اینجا ببینیم که این کانکت میشه که به واسطه IKV2. بعد بریم چیزو بگیم، کانتینر رو بگیم، بعد وقت شد برمیگردیم. یه بار بذارید من اینترنتم یه لحظه قطع و وصل میشه. اینترنتم اصلا کلا بندازم رو چیز، بندازم رو فرانسه، اون که اون کانتینرم که میخوایم نصب کنیم مشکل نداشته باشیم. من اینو پاس کنم که اگه قطع شد من این IKV2 رو بزنم باید برام کانکت بشه. قبلا چون ایران بودم IPsec رو بستن. این تنظیماتش همونه، هیچ فرقی نمیکنه. الان اینو کانکت بزنم باید کانکت شه. کانکت میشه؟ نه اینم بستن یا همونه؟ بذارم آی پیم همونه، فکر کنم به همون وصل شدم. از شانس شما 131 وی پی ان منم همونه. نه اصلا پینگ دارم، CMD پینگ. آره چرا وصل نمیشه؟ این تا همین الان وصل میشد، ازش استفاده میکنم. شانس شماست. نمیتونه دیتکتش کنه. شاید بستن، نمیفهمم اصلا. شاید مثلا ترافیک اونور به اونورم بستن. جالبه من الان آی پیم شده ترکیه، به خود ترکیه میخوام IKV2 بزنم نمیتونم. آره بگذاریم، بذار بگیم. آره شاید هم ویندوز باشه، نمیدونم. تا کار میکرد، داشتیم کار میکردیم، ارورای ویندوز شاید.